به برنامه نان و گل سرخ خوش اومدید. برنامه نان و گل سرخ یه برنامه سیاسی اجتماعی که از کانال جدید پخش میشه. من مریم نمازی ام و این برنامه رو با همکاران عزیزم بهتون تقدیم میکنم. همکارانم هستن سیاوش مدرسی هستم. سلام عرض میکنم. فريبرز پويا. بهرام سروش. این هفته در رابطه با مسئله قوانین شریعه یا قوانین اسلامی صحبت میکنیم. همونطوری که خب بینندگان عزیزمون تو ایران میدونن با پوست و جون این قوانین ضد بشری رو لمس کردن، ولی هر روزم تو اخباره، نه فقط تو ایران بلکه تو کل جهان. تازگی سلطان برونه قوانین سنگسار رو به اون کشور آورده. توی عربستان سعودی رئیف بدوی به خاطر به اصطلاح توهین به اسلام 10 سال به زندان محکوم شده و به 1000 شلاق. معلوم نیست چجوری یه نفر میتونه بعد از 1000 شلاق زنده بمونه، واقعا ضربه شلاق. توی خود ایران یه کیسی هست که اخیراً مطلع شدیم، رویای نوبخت، که الان چندین ماه توی زندان اوینه به خاطر اینکه رو فیسبوک یه چیزی در رابطه با جمهوری اسلامی گفته و مثال‌های زیادی هستن. چیزی که خب روی این موضوع وقتی صحبت میکنیم خیلی ها هستن که میگن که خب این قوانین شریعه مشکل نیست، چیز خیلی میتونه خیلی عادلانه و منصف هم باشه، مشکل فقط تعبیرشه. اگر واقعیتش اینه که من راستشو بخوای هر چقدر تعابیر مختلفی دیدم، یکی ندیدم که انقدرش طرفدار انسانیت باشه، طرفدار زن باشه، از بیخ ضد بشری، از بیخ ارتجاعیه و ربطی به یک جامعه مدرن و قرن 21 نداره. فکر می‌کنین با تعبیر میشه کاری کرد؟ با تعبیر هیچ کاری نمیشه کرد. برای اینی که خیلی ساده و سرراست. ببینید، مذهب، هر مذهبی یه دیدگاه‌های فلسفی علت خدا ما رو ساخته یا چی، منشأ حیات چیه، و یک سری قوانین اجتماعیه. همه ادیان، مسیحیت، یهودیت، بودیسم، نمیدونم اسلام، ادیان دیگه، این قوانین خب قوانینیه که اسلام هم 1400 سال 1500 سال پیش قوانینی رو گذرونده که اون قوانین همون دورش هم شاید خیلی اصلا مشکل ساز بوده واقعا، و الان تو آخر قرن 21 اومدن میخوان همون رو اجرا کنن. یکی از شنیع‌ترینش شما اشاره نکردین، این ماجرای تأسف‌بار دزدیدن دختران دبستانی دبیرستانی برای امتحان، رفتن در نیجریه، بوکو حرام رفته اینا رو دزدیده، میگه دختر نباید آموزش بره مدرسه، دختر باید بهش تجاوز بشه، ما اینا رو میفروشیم. خود یارو رئیسش هم اومده قلچما خودشو میخارونه و میگه من واقعا همینطوره. شما فیلمش رو ببینید، میگه من یه دختر 10 ساله و 16 سالش رو زن خودم کردم، بقیه‌اش هم میفروشم. بعد از اونم باز دزدیده. این واقعیت اینه. و همونطوری که فکر کنم سیاوش هم مطرح کرد، این دو تا جنبه داره قوانین شریعه. قوانین شریعه به عنوان یه قوانین بسته، سربسته که غیر قابل انتقاده، وقتی در خودش که نگاه میکنید، شما همه زوایاش که نگاه میکنید، تمام سطوحش نگاه میکنید، تمام بنداش نگاه میکنید، قوانین ارتجاعی از ارث و میراث گرفته تا تقسیم مالکیت گرفته تا قوانین رو که گذاشته که جلوی انتقاد از مذهب رو گرفته، اینکه چطوری آدما میتونن غذا بخورن، یه موقعی نمیتونن غذا بخورن، صبح بلندشن این کارو بکنن، عصر بعد این کارو بکنن، تعظیم بکنن در برابر یه خدایی. یه بخشی از جامعه رو همیشه به عنوان مذهبیون رو این به عنوان خودش به عنوان یه قوانین بسته، قوانین ارتجاعیه. یه جنبه دیگه‌اش این بخشی به سیاست وارد میشه، یه سری قوانینی که حاضر و آماده به درد دیکتاتوری میخونه. قوانین شریعه به درد دیکتاتورا میخونه، به درد همه میخونه. یعنی مسئله اصلا به نظر من تعبیر نیست، یعنی یه واقعیتیه. اینطور نیست که چند نفر نشستن خیلی آکادمیک میخوان صحبت بکنن که تو تعبیرت از قوانین شریعه چیه، یکی که من یه تعبیر خیلی بهتری دارم. جدا از اون مزخرفات، به طور واقعی زندگی میلیون ها نفر دارن زندگی میکنن، یه واقعیتیه دیگه، مسئله تعبیر نیست. الان دارن سنگسار میکنن، خود شما گفتین تو برونه این کار کرده، تو ایران که جزء قوانینشه، یکی از کشورهای اساسی تو خاورمیانه
شرمم نمیکنن تو سیستم قضاییش رسما با اینکه فشار اومده که سانکسیون رو عملا کنار بذارن عملا، ولی هنوز سر جاشه، تو قوانین هستش. تو قوانینش تو جزئیات وارد این میشه که چطور آدم‌ها رو سانکسیون، دست و پا رو چطور قطع بکن، چشمش رو چطور در بیاریم و اعدام کردن به خاطر که یه جوری دیگه فکر میکنه یا مذهب تو دیگه نمیخواد، اون که بهش منتسب کردم تو رو گفتم که باید اینو داشته باشه. میخوام بگم که یه واقعیتی اصلا به نظر من اون یه دفاع خیلی پوچیه بخوام بکنم، بگن که تعبیر من مثلا. یعنی یه سری آدما میگن خب این ربطی به مذهب نداره، این فرهنگ مردمه، این فرهنگیه که باعث میشه این چیزا به وجود بیاد، این جنایت ها. ولی واقعیتش این که خود قوانین شریعه جنایت محضه و اتفاقا خیلی از کسایی که مجرم میبینه توی دنیای 21 قرن 21 اصلا جرم اینا حساب نمیشن. رابطه جنسی آزادانه بین دو تا آدم بالغ یا مثلا همجنسگرایی یا ارتداد، اینا همش حق بشر قرن 21 یعنی واقعیتش اینه که هیچ چیزی، یعنی برام وقتی که یه سری آدما میگن که خب قوانین شریعه میتونه مثبت هم باشه، کجاش میتونه مثبت باشه؟ نگاه کنید، من همین میگین قضیه فرهنگ مردمو. یه خانمی رو تو ایران روش اسید به صورتش پاشیده بودن و صحبت از قصاص و اسید، دولت دادگاه اسلامی رفته بودن، اونا گفتن شما حق داری بری اسید بپاشی. این و توی رادیو تلویزیون ایران یه برنامه آورده بودن گذاشتن این خانمو، مجری برنامه به طور مرتب داشت تبلیغ قصاص و انتقام گرفتن. حق تو بل نکنی ها، حتما این کارو بکنی، حق تو بگیری. سیستم دولتی داره اینو میاره. کجا تو ایران ملت دنیا دارن جمع میشن، جامعه ایران اومده فهم که ما باید از قصاصمون استفاده کنیم، تمام جریانات 70 میلیونی خواهان. اینطوری نیست، سیستم دولتی داره اینو میاره. حرفی که میگم به فرهنگ، دولت داره اون جریانات ارتجاعی که میخوان این کارو بکنن دارن سعی میکنن به اسم مردم صحبت کنن. ربطی به مردم نداره، ربطی به یه فرهنگ ارتجاعی هست، ولی اکثر جامعه ایران اینو قبول نداره. سیاوش ببینید، اسلام سیاسی کنسپت خیلی مشخص و متعینیه. به نظر من با اینام توضیح با اینی که فلان حاجی چی گفته یا فلان جا چی نوشته شده یا فلان سال چی شده، یک کنسپت، یک جنبش بسیار متعین، بسیار ارتجاعی، بسیار دست راستی، سرکوبگره و در شرایطی که در شرایط معینی هم تقویت شد. اتفاقا دموکراسی که طرفدار فلان هزینه کرد و این آورد بالا و اتفاقا اینا متوسل میشن به دیکتاتوری چون عقاید مردمی نیست، چون مردم اینو نمیخوان. اگر مردم عربستان سعودی یا ایران یا فلان همه خواهان این بودن که آقای آیت الله خمینی بدرخش، لطفاً دست منو قطع کن، لطفاً از دینت رفتن بیرون منو بکش، لطفاً سر مادرم خب چرا دیکتاتوری میکردن؟ چرا این همه آدم روزمره اعدام میکنید؟ چرا شلاق میزنید؟ مگه عقیده مردم نیست؟ فرهنگ خودشونه، فرهنگ خودته. ببینید عین فاشیسم، ناسیونالیسم، در ناسیونالیسم یه مقوله است، فاشیسم جزئی از ناسیونالیسمه. مذهب میتونه یکی مذهبی باشه، کاری به کار کسی هم نداشته باشه، باورهای دینیشو داره. منتها الان تو مردم ایران هستن کسانی که مسلمونن ولی جمهوری اسلامی رو قبول ندارن. یه مورد خیلی جالبی که الان این روزا حتما شما هم دیدین تو اخبار، حتی اعلام شد که تو یه سال گذشته بیش از 300 تا 400 مورد بوده. ببینید تو ایران خب اعدام میکنن و قوانین قصاص هست که مثلا میگن که به خانواده مقتول که شما حق داری که چیز بشه، شما حتی میتونی بری خودت تو اعدام شرکت بکنی. میدونید الان ولی در این حالی حق عفو داری، حق گذشت رو داری. ببین ایران مردم چقدر فرق داره ذهنیت فکرشون که اکثر اون خانواده‌های مقتول، نمیدونم اکثریت، ولی تعداد خیلی زیادی که تعدادشون خیلی بیشتر شده، این روزا هر روز یه خبری هست از این چیزی که متاسفانه داده شده، این اختیار به خانواده مقتول که در خودش یه جرمه که دولت که این کار میکنه استفاده کردن و دارن میگن که ما نمیخوام شرکت کنیم در نمایش خون و وحشت قصاص شما و میگن که باید آزادش بکنیم. یعنی مردم دارن میگن که ما یه جوری که فکر میکنیم، ما ضد اعدام هستیم، ضد قوانین شریعه هستیم. خب در مورد ایران مثلا خیلی روشنه و اینکه بگی که فرهنگ مردمه
واقعا یه توجیه خیلی سطحی پیش و پا توهین افته. واقعا به مردمی که هر روز دارن علیه این قوانین مبارزه میکنن. نگاه کنید قضیه سکینه آشتیانی فرهنگ مردم ایران و جهان نشون داد در رابطه با مذهب. گفتن ما سنگسار نمیخوایم. همین الان کمپین بر علیه و صدای مردم بر علیه بی‌عدالتی در رابطه با ریحان جباری، این فرهنگ مردم جامعه ایران نه قصاص میخواد، نه اعدام میخواد، نه سنگسار میخواد، نه شکنجه میخواد، قوانین اسلامی رو نمیخواد. نگاه کنید همین الان مسئله حجاب تو ایران جزء قوانین شرعی است که دیگه اسلامی، قوانین اسلامی که باید خانم‌ها و دخترها خودشون تمام بدنش بپوشن. نگاه کنید چه جنبش عظیمی بر علیه حجاب تو ایران وجود داره به شکل‌های مختلف. تمام اراذل و اوباش اسلامی جمع شدن، 4000 نفر تو میدان مولوی جمع شدن پریروز این کارو کردن. ولی نشون میده که خیلی یه اقلیت سازمان یافته دولتی دیکتاتوری داره این کارو میکنه، جزء جامعه و فرهنگ جامعه ایران نیست. جامعه مردم ایران اتفاقا یه زندگی متفاوتی میخوان، یه جامعه استقلال میخوان و به نظرم مهمه که اینا بیشتر در موردش توضیح داد. یعنی مثلا ما باید بگیم دختر 9 ساله میگه آخ مامان کو حجابم، بیا حجاب سرم بکش. یعنی به همین موسیقیه، به همین مسخره. اون یکی میگه قصاصم کن، نمیگه دادگاه، قانون نیست. ببینید مسخره است. قصاص یعنی چی؟ اصلا انگار قانون و حق معنی نداره. به چشم در مقابل چشم. قرون وسطا. یعنی این جنبش سیاسی رو باید حتما دوست داریم نظر شما رو در این رابطه بدونیم. در صحنه الان زیر صحنه راه تماس با ما رو میبینید، حتما با همون تماس بگیرید، چه در دفاع چه در مخالفت با ما. ولی اگر کسی هست اونجا که با شریعه موافقه، خوب ما پیداش کنیم به غیر از مزدوران جمهوری اسلامی. حتما برامون نظراتتون رو بنویسین، تجربیاتتون رو. بالاخره خیلی فکر کنم کسی نیست تو ایران که تجربه‌ای نداشته باشه از این قوانین ضد بشری و ضد انسانی. الان بریم به یک مصاحبه‌ای که همین امروز انجام دادیم با پراگنا پاتل، رئیس یه سازمان قدیمی طرفدار حقوق زنه که در انگلیس فعالیت میکنه و سازمان بین المللی هم هست. بعد از اون برمیگردیم که یه مقدار بیشتر صحبت کنیم. با ما باشید. مرسی. Thank you so much for being on our program today. Thank you for having me. I wanted to ask you about the issue of Sharia law. What's wrong with it, or any religious law for that matter? Well, religious laws are by their very nature supposed to be rooted in divine texts and divine law, which means that they're above regulation and accountability, above the state almost. And so in a sense the problem with these laws is they're very discriminatory, they're very based in very discriminatory structures of systems, and so if you can't hold them to account because they're above and outside of the state, then it means that very vulnerable subgroups in societies that have very little power in terms of the state and control over their lives are going to feel excluded, discriminated against, and treated as second-class citizens, and worse. Around the world, wherever religious laws have operated, whether in communities or as part of the state, they have discriminated against minorities and women in particular. And it is really important that we do not have in the 21st century laws that allow this kind of hierarchical structures to exist which discriminate against half of the population. I mean, some will say, you have some Muslim feminists, they call themselves, for example, who say that this has nothing to do with religion, it has to do with culture. What's your take on that? My take on that is that actually I think that's a very dangerous argument. Religion is always mediated through cultural, social, economic processes. To try and abstract religion from the lived reality of people just seems to be absolutely nonsensical. And when you do that, as the religious right in a lot of the world and in the communities here are doing,
then what you're doing is basically constructing religious essentialism. And that means that there is a certain interpretation that will dominate. At the moment, for example, in the UK, what we're seeing is the religious right, religious fundamentalists who dominate the discourse around religion in our communities and are the gatekeepers of interpretations of that religion insofar as the state institutions are concerned. And they argue that there is something that is called the essence, there is some religious values that is the essence of their religion, but actually it is just their interpretation, and it is not necessarily the interpretation of many others, particularly those that they want to discriminate against. So I think that culture and religion are enmeshed. To try and separate them is to try and abstract religion from the lived reality of people. And that means that basically you're trying to argue that there is some kind of authentic version out there that you can adhere to, and it is extremely dangerous. Apart from the fact that everybody's lived reality means that they interpret religion in a way that makes sense to them. And what you're saying really, I think, is proof of what's wrong with this argument that if it's interpreted properly, it'll be fine when it comes to religious law. Where in the world has religious laws ever been interpreted properly? They've always been interpreted by groups who want to be in power and who want to control others and who have a worldview that is very hierarchical and unequal, essentially. And it is, although what we're seeing around the world is actually a move to the right, and the dominance of the religious right in all sorts of places. And I'm not just talking about Islam, for example, in India, the rise of the Hindu right. All these groups who are in the ascendancy, who are gaining power in state structures, are actually wanting to implement their version of religion, which is a very patriarchal, it is a homophobic, anti-rights agenda. And that is what's wrong. And I think that, you know, they do that by disavowing secular laws as if they are Western. I think it's really important to get away from this binary that there are religious laws and there are Western laws. What we need are good universal sets of laws rooted in universal human rights principles of equality, of justice, of fairness, of non-discrimination. If we don't have that, then we actually are creating very dangerous societies for ourselves in which power and control by those who are greedy for that are going to lord over others. I mean, I think you make these really important distinctions, which I think that a lot of people don't get. There's a distinction between someone who's Muslim or considered to be Muslim, because they could be atheist or secularist or free thinkers, and with Islam as well as with Islamism or the religious right. And in a sense, sometimes these are not seen as different. So if you criticize Islam or Sharia, the pro-Islamist will say you're racist, and the far right will say if you don't criticize Muslims, you're playing into the Sharia agenda. I think it's very interesting how the religious right have captured identity politics in a way that they've collapsed Islamism, Muslim identity, to mean Islamism. And what we have are the wider society also collapsing everything. What does it mean to be Muslim? You're Muslim, I know lots of people are Muslim. They have as many varied views of the world as any other. But the Islamic right, the Islamism, is a political project. These are people who use religion for political purposes. So it's in their interest to construct a Muslim identity that fits their worldview. But actually there are many, many Muslims who are opposing, who are struggling around the world for their human rights. They may see themselves as kind of progressive, as feminists, as human rights activists. They may see themselves as atheists. They may see themselves as secularists. By secularists, not anti-religion, but anti the political use of religion. So, you know, these are really important divisions that we've got to understand, that there is no unitary category called Muslim. It doesn't exist. It is a creation of Islamic political projects. And we must make a differentiation between a Muslim identity, which is varied,
which can be atheist, secularist, religious, whatever, and Islamism, which is essentially political project, a right-wing political project. I mean, I think that's a really crucial point, especially because what you see is with this sort of identity politics, all of class politics, all of the social and progressive movements that are taking place in the Middle East and North Africa, in communities right here in the West, are sort of erased. Yes. And it's just, you know, you just are either, if you're a real proper Muslim, you've got to be an Islamist. Yes. And you've got to want Sharia law and the burqa and whatnot. I think that's absolutely right. We are seeing the erasure of the diversity within Muslim populations. And I say Muslim populations, not Muslim community, because the notion of community in the way that it's applied to minorities in the UK very much homogenizes communities as if there's just one identity, not multiple. And so I think that erasure is occurring, but it's a very deliberate erasure. It is a deliberate erasure by the political right that are in the dominant positions and the state. The state also thinks it's a very colonial attitude to minorities, where it wants to homogenize and see minorities as a collective where there are leaders that gatekeep for the community and represent the needs of the community. So what we're seeing, for example, in the UK is the state and the religious right constructing identities for minorities, which are absolutely removed from the lived reality of minorities. One last question. You mentioned universalism and secularism, and those seem to be important alternatives to Sharia. Can you just explain? I think it's very important that we assert secularism. By secularism, I do not mean anti-religion. Secularism are spaces where religious and non-religious people can live side by side, but share a common value system that is important. And that value system, what we invest that value system with, is for me much more important than being hung up about secularism. It is about fairness and justice and equality. And for women, these are very critical issues around the world. Anywhere where religion is in control, women are not equal. They are highly discriminated against. They are treated as less than human beings. So the universal value system we share within secular spaces is what for me is important. Secularism doesn't mean anti-religion. It allows religion to flourish, but it allows those who don't wish to be religious to also flourish. But what binds us is our common humanity, and that humanity must be rooted in universal values of human rights. That's why it's really important, and I don't mind if there are Muslim feminists who want to call themselves Muslim feminists, as long as what they're doing is making sure that they are supporting rather than opposing a secular agenda, which makes sure, which is the best hope we have of ensuring rights for everyone. Okay, thank you very much, پراگنا. Thank you. امیدوارم از مصاحبه خوشتون اومده باشه. قبل از اینکه برگردیم به یه حرف آخر از دوستانمون، میخواستم فقط یه تشکری از 61 نفر عزیز و مهربانی که کمک مالی کردن به ما و تونستیم دوربین‌های خیلی زیبا و ترایپادهای سه‌پایه‌های خیلی خوشگلمون رو بخریم. این چند تا از این افراد گفتن که میتونیم اسمشون رو روی تلویزیون بگیم. اینا هستن تانیا سمیت، مریم ایونز لوز، مهران شرمینی، لی ریموند و بن فینی، دیوید برد، تری موری، جان ریکتس، استیون اند سرپل لنزی، کریس موس، دیدرک زویگر و نازنین مهاجر. ممنون عزیزان برای کمکتون. البته کارگردانمون رضا مرادی و همکارش پونه راوی راضی نیستن، باز میخوان، ویدیو میکسر میخوان، میکروفونای خوب میخوان و یک کامپیوتر خوب میخوان و به همین دلیل یک کمپین مالی جدیدی شروع کردیم که زیر صحنه میتونین اطلاعات بیشتری روی اون بگیرین. به هر حال حتما یادتون نره نظرات خودتونم برامون بفرستین. یه چند نکته آخر اگر دوستان بخوان بفرمایید. بهرام شما شروع کنید. فرصت زیادی نیست، ولی من فقط اینو بگم که 10,000 نفر آمارش هم با استفاده از همین قوانین شرعی
کشته شدن تو ایران، اعدام شدن. خیلی آدمای بیگناه، نه فقط صرفاً سیاسی، به تو زندان هستن. یعنی کل این سیستم باید از بین بره، منحل بشه و کسایی که این کار کردن خودشون به جرم جنایت علیه بشریت باید محاکمه بشن. میخوام بگم که این معنای واقعی قوانین شرع اسلامه. ما میشنویم غالبا که اسلام این نیست، تعبیر دیگه یه تعبیرش اینه. من به اون مسلمانانی که فکر میکنن اسلام این نیست ازشون میپرسم خب چرا نمیاین تو میدون؟ چرا دامنتون رو پاک نمیکنید از این لکه ننگ؟ چرا تظاهرات نمیکنید؟ چرا علیهشون اقدام نمیکنید؟ وقتی اقدام نمیکنید و فقط منو سرگرم میکنید که این شریعه نیست، خب حالا کی بیاد برو یه مجتهد پیدا کن، یه آیت الله به اون تفسیر دیگری بدهد. فکر کنم شریعه امروز توی اوایل قرن 20 شده مانیفست دیکتاتورهای دنیا. در واقع قوانین شریعه قوانینیه که به درد دولت‌های سرکوبگر میخوره، برای کنترل جامعه است و این ترجمه سیاسی است. مانیفست دیکتاتورهای دنیا شریعه شده. سوال برنامه امروز این بود که با مشکل شریعه چه کار باید کرد؟ تنها کار اینه که عقبش برونیم و بندازیمش به زباله‌دان تاریخ. قوانین شریعه توی دنیای متمدن قرن 21 یک قدم جا نداره. احکام شریعه ضد بشری هن. مجرم جمهوری اسلامیه، نه کسایی که به خاطر قوانین شریعه دارن محکوم و اعدام و کشته میشن و شکنجه میشن. حتما با همون در تماس باشین. خیلی خوشحال شدیم که پای برنامه‌مون نشستین. تا هفته آینده امیدوارم هفته خیلی خوبی داشته باشین. خداحافظ.